گفتن که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودن که برای من قلم و کاغذ بیاورید که وصیت بنویسم. در جوابش مولوی که اینجا با ما میگفت که صحابه بین خود اختلاف کردن که آیا این برای حکم برای استحبابه یا برای وجوب. ببینید چقدر وقتی باطن انسان کج شد، تعصب زیاد شد، وقتی که فرموده حرف را گوش بکنید، پیروی بکنید، دیگر جایی نیست که وقتی امر آمد از جانب پیغمبر، امر آمد از جانب خدا، امر آمد از جانب پروردگار عالم، شما بشین اینجا بحث بکنید که این امر برای استحباب بود یا برای وجوب بود. این در حالی که همچین چیزی هیچ یکی از اهل تواریخ نقل نکردن. بخاری نقل کرده، مسلم نقل کرده، بقیه نسائی نقل کرده، ابن ابی الحدید نقل کرده، طبرانی در معجم خود چند جای نقل کرده. اینها تنها جماعت بکری حالا شیعیان که نقل کردن سر جای خودش، هیچ کی نگفت که اونجا نزاع بر این بود که آیا این حکم استحبابه یا حکم برای وجوبه. حالا ولو این نزاع اگر هم می بود، باز هم اینها حق همچین نزاعی نداشتن. وقتی حکم آمد، امر آمد، دیگر خصوصا اینجا که قرینه باشه که گفتن لا تذلوا بعدی ابدا، خیلی واضح روشنه که برای وجوبه. همین که امر آمد اتبعوا، پیروی بکنید بدون چون و چرا، بدون قید و شرط. این عصمت قرآن کریمه، چون حکم قرآنی معنایش همینه، عصمت معنایش همینه که چون درسته، خداوند اطمینان داره که در اینجا خطایی نیست. اتبعوا. پس وقتی قرآن کریم اینطوری شد که اتبعوا، از اون که زبان اون کسی که قرآن را باید یاد بگیره. یه روز بگم نگو حسین نمیخوام، آره حسین دنیا، آره حسین آقا، ماه خورشید و بدن. یه روز بگم نگو حسین نمیخوام.